اسکندر تو فکر نمی کنی که رحیم پشت این ماجراها باشه؟ آره، هرچی فکر میکنم فقط شکم به رحیم میره. غیر از اون کسی نمیتونه این کارو انجام بده. نکنه دیگه نذاره درس بخونم، نکنه مجبور بشم دانشگاه و ول کنم. نمیتونم تو هیچ دانشگاه دیگه ای پذیرش بگیرم. اینطوری باید درسم و ول کنم. این راه حل نیست. هر جور شده باید بری دانشگاه. چی کار کنم اسکندر؟ این وضع تا کی ادامه داره؟ اگه امروز نیومده بودی نمیدونم چه بلایی سرم میومد. اگه اتفاقی برام بیفته کی از آیشه باید مراقبت کنه؟ دیگه تنها نمیری دانشگاه. من همیشه باهاتم، مراقبتم. اسکندر یادت رفته. پس کی از آیشه مراقبت کنه؟ شرایط اصلا خوب نیست. دیگه از این وضع خسته شدم. اون به خاطر لجبازی و غرورش نمیذاره درست درسمو بخونم یا حتی راحت زندگی کنم. ببین جانان، خانواده فرهان درست مثل خانواده خود من. مادرش مثل پسر خودش با هم رفتار میکنه. اگه ازش بخوام حتما آیشه رو چند ساعت پیش خودش نگه میداره. نصف مشکلاتمون حل میشه. اما این کار درستی نیست اسکندر. تا کی میتونیم این کارو بکنیم؟ جانان، اگه بیشتر بهش فکر کنیم بیشتر نگران میشیم. فعلا راه حل خوبیه. بقیه‌شو بسپر به خدا. انشالله اونم درست میشه. خیلی خوب، تو اینجا بمون. من با عایشه سر میزنم.